نام الله، مهرورز مهرگستر. بهترین ستایش ها از آن الله است، پروردگار جهانیان، بخشنده مهربان، مالک روز جزا. بار الها، تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. پس ما را به راه راست هدایت فرما، راه آنان که به دیشان نعمت داده ای و نه راه کسانی که بر آنان خشم گرفته ای و نه راه گمراهان. آمین. بار الها، بر محمد و آل محمد درود فرستان گونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم درود فرستادی و بر محمد و آل محمد برکت عنایت فرما آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم برکت عنایت فرمودی. سلام عرض میکنم خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند. همچنان با شما هستیم با یکی دیگر از برنامه‌های بانوان عصر پیامبر. چند برنامه است درباره بزرگبانوی اسلام خدیجه کبری رضی الله عنها سخن گفتیم. از زندگی ایشون گفتیم، از تاریخ پرفراز و نشیب حیات ایشون گفتیم، از نمونه هایی از صبر و استقامت زندگی ایشون سخن گفتیم و خلاصه ای از اتفاقات مهمی رو که در زندگی این بانوی بزرگوار اسلام اتفاق افتاده. بزرگ بانویی که اولین شخصی بود به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ایمان آورد، اولین فردی که آیات کلام الله مجید رو از زبان رسول الله صلی الله علیه و سلم شنید، اولین شخصی که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اعتماد کرد، ایمان آورد و تاییدش کرد و اولین همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم، یاری که در طول زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم در مکه مکرمه از زمان ازدواجش در 25 سالگی تا زمان وفات خدیجه کبری رضی الله عنها در 50 سالگی، در 25 سال زندگی مشترک، نه ناراحتی از این بانوی بزرگوار دید و نه یک لحظه این بانوی بزرگوار بزرگ پیامبر تاریخ اسلام رو تنها گذاشت. علل خصوص در دوران بعد از رسالت، در 10 سال آخر حیات ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها، در سخت‌ترین دوران زندگی رسول صلی الله علیه و سلم، بعد از شروع بعثت و بعد از شروع دشمنی‌ها و کینه‌ها و بدیهای مکه مکرمه به این خانواده پاک و مطهر و اشاره کردیم به بعضی از صفات ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها در برنامه گذشته. مهمترین صفاتی رو که ام المؤمنین داشتن، این کوه استقامت، این اقیانوس محبت، این آسمانی از عاطفه و دریایی از حکمت، چشمه محبت، نهر رحمت، بانوی بزرگوار اسلام مادر فاطمه زهرا و 5 تن دیگر از فرزندان رسول الله صلی الله علیه و سلم، خدیجه کبری بزرگ بانوی اسلام. به یقین در طول تاریخ اسلام ما نمونه دیگری مثل ایشون رو ندیدیم. این گونه محبت از طرف رسول الله صلی الله علیه و سلم و این جایگاه و این فضل و این توجه ویژه رسول صلی الله علیه و سلم به ایشون در حیات ایشون و حتی این محبت در بعد از حیات ایشون هم در الفاظ و در رفتار رسول صلی الله علیه و سلم کاملا نمایان بود. از جمله موارد دیگری که میشه ذکر کرد درباره محبت مادرمان خدیجه رضی الله عنها و تأثیر این محبت نه تنها در زندگی رسول صلی الله علیه و سلم، وزیر داخل خانه رسول صلی الله علیه و سلم، شخصی که هر وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم با وجود سختی ها، مشکلات، دشمنی ها، کینه ها و عداوت مردم مکه در 10 سال اول بعثت، سخت‌ترین دوران بعثت، از بیرون خانه وقتی وارد خانه میشد، وقتی با ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها ملاقات میکرد، وقتی که به این بانوی بزرگوار اسلام میرسید، وقتی که در کنار این بانوی بزرگوار قرار میگرفت، تمام اون سختی ها، مشقت ها، اون رنج ها، اون مشکلات فراموش میشد و در فضایی از محبت، در فضایی از اعتماد، در فضایی از حکمت، ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه و سلم رو شارژ میکردن، رسول الله صلی الله علیه و سلم رو نیروی تازه میبخشید تا در عرصه دعوت خدمت بکنه. بیگمان تمام امت، بیگمان تمام مسلمانان مدیون محبت خدیجه کبری رضی الله عنها هستند
مدیونن و بدهکارن به اون تلاش ها، به اون جان فدایی ها، به اون همراهی ها، به اون صبر و استقامت در مقابل مشرکین مکه و در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم. از جمله مواردی که میشه ذکر کرد در این باره موقف یک غلامه، موقف یک نوجوانی که از خانواده خودش دور شده، بلکه در یکی از جنگ هایی که در بین قبایل عرب اتفاق افتاده بود اسیر میشه و به بردگی فروخته میشه و در بازار عکاظ مکه مکرمه توسط برادرزاده خدیجه کبری رضی الله عنها خریداری میشه و به عمه خودش حکیم ابن حزام این غلام رو هدیه میده. خدیجه کبری وقتی این غلام، این بچه‌ای که در سن حدوداً 10 سالگی قرار داره، وقتی این رو در خانه خودش میاره، بچه‌ای که از خانه و خانواده خودش دوره، فرزندی که در اون دوران نیاز به محبت یک مادر داره، نیاز به عطوفت یک خانواده مهربان داره، وقتی که در کنار خدیجه کبری رضی الله عنها قرار میگیره، نه تنها این بانوی بزرگوار مانند یک غلام با اون برخورد نمیکنه، نه تنها او رو به بیگاری نمیگیره، نه تنها بر اون ظلم و شکنجه روا نمیداره، بلکه با محبت مادرانه خودش، با اون عطوفت خودش، اون دریایی از محبتی رو که در تمام زندگی دور بری ها مشاهده میکردن، اینجا برای این غلام نقش مادری ایفا میکنه، برای این فرزند مادری مهربان و دلسوز میشه و ایشون رو به رسول الله صلی الله علیه و سلم هدیه میده. گرچه رسول الله صلی الله علیه و سلم در اون دوران، یعنی 25 سالگی سن مبارکشون، 15 سال قبل از نبوت، هنوز به پیامبری نرسیده بودن، اما این فرد رسول الله صلی الله علیه و سلم اون صفات، اون ویژگی ها، اون خمیره اصلی، اون مکارم اخلاقی رو که لازم برای یک نبی در وجود خودش داره. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم که لحاظ سنی نزدیکتر بودن به زید بن حارثه رضی الله عنهم، ایشون رو کاملا مانند یک برادر کوچکتر، بلکه مانند یک پدر مهربانی کردن باش، خوش رفتاری کردن با اون و به اون رسیدگی کردن. روزی از روزها زید بن حارثه، کسی که از دیار و وطن دوره و در مکه مکرمه در زیباترین، در بهترین، در باشرافت-ترین خانه مکه، خانه خدیجه کبری با محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم زندگی میکنه، در ایام حج عده‌ای دیدنش. عده‌ای وقتی که از اون پرسجو کردن که تو از کجایی، وقتی که آدرس داد، وقتی گفت از فلان جا، و اونها شناختنش، پدر اون رو میشناختن، عموی اون رو میشناختن، پدری که در فراق زید شعرها گفته بود، در فراق زید اشک‌ها ریخته بود و به دنبال اون کوچه و خیابان‌های شهرهای مختلف رو میپیمود، روستاهای مختلف رو سر میکشید. از اینکه نمیدونست پسرش زنده است یا از دنیا رفته پریشان بود، نگران بود، مضطرب بود، تا اینکه در ایام حج هم همچنان به این گشت و گذار خودش ادامه میداد. حجی که قبل از بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم طبق آیین ابراهیمی که در مکه مکرمه حاکم بود اونجا انجام میپذیرفت، این جوان رو شناختن و رفتن و به پدرش اطلاع دادن. پدر خوشحال از اینکه بعد از مدت زیادی فرزند خودش رو پیدا کرده، فرزند هم از فراق پدر رنج میبره، خواهی نخواهی، هر چقدر هم فضای جدید، فضایی که در اون زندگی میکنه برای زیبا باشه، اما پدر خودش رو فراموش نکرده. خوشحال از یک طرف پدر رو پیدا کرده، از طرف دیگه نگرانه و مضطربه، شاید به زبون نیاره، شاید هنوز این رو بیان نکرده باشه، اما آشنایی با پدر، شناخت و پیدا کردن پدر به این معناست که از اون خانواده قبلی، از خدیجه کبری و محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم باید جدا بشه و باید بره در بستر جدیدی زندگی بکنه. پدر آمد و پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم عرض کرد یا رسول الله، حالا اون موقع شاید تعبیر رسول الله صلی الله علیه و سلم هنوز سر زبان ها نبود، یا محمد، این فرزند منه و اگر اجازه بدید من این رو از شما بخرم، چون به هر حال غلام بود، و برگردونمش سر زندگی خودش. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن من نمیتونم مجبورش بکنم، به اون اختیار میدیم، اگر شما رو انتخاب کرد با شما بره، اگر من رو پذیرفت، من کسی رو که من رو میپذیره هرگز مجبور نخواهم کرد که از من دور بشه. زید آمد. زید رو رسول الله صلی الله علیه و سلم خطاب قرار دادن. زید، اینها رو میشناسی؟
بله یا رسول الله، بله یا محمد صلی الله علیه و سلم، این شخص پدر منه و ایشون هم عموی من. پدر و عمو اومدن به امید این که بعد از سالهای فراق و دوری و بیخبری از زید رو برگردونن به سراغ خانواده‌اش. رسول الله صلی الله علیه و سلم خطاب به زید پدرت قصد داره که تو رو برگردونه، نظر تو چیه؟ حالا سر دوراهی انتخاب قرار گرفته بین پدر و مادر حقیقی خودش و خانواده خودش و بین پدر و مادر جدیدی که در مکه مکرمه پیدا کرده. رو کرد به رسول الله صلی الله علیه و سلم و گفت بالله قسم که من هرگز شما رو رها نخواهم کرد، هیچ کسی رو بر شما ترجیح نمیدم. شما جای پدر من بودی و خدیجه کبرا رضی الله عنها جای مادر من. برای من مادری کرده، شما برای من پدری کردید. پدر زید حارثه وقتی نگاه میکنه به فرزند خودش طبیعتاً ناراحت از این که پسر دیگران رو ترجیح داد بر اون. شاید اون شناختی رو که حارثه از رسول الله صلی الله علیه و سلم و بانوی بزرگوار اسلام خدیجه کبرا داره هنوز حارثه پیدا نکرده. اون شناخت رو پدر زید رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاطر اینکه این نگرانی و این اضطراب پدر رو نسبت به فرزندش کمتر بکنن، به هر حال زید غلامه و در فضای آن روز مکه غلام جایگاهی نداشت، ارزشی نداشت، اعتبار اون چنانی نداشت. از این میترسید پدر که بعد از رفتن پدر این غلام، این فرزند در این خانواده، در این شهر اذیت بشه، مورد شکنجه قرار بگیره، مورد بیگاری قرار بگیره، بر او ظلم بشه، کارهای سختی رو بخوان از اون که انجام بده و دوست داره پیش خودش باشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم رحمت للعالمین به خاطر اینکه این حس رو، این اضطراب رو، این نگرانی رو برطرف بکنن، رفتن در میان قریش، در میان اشراف مکه ندا دادن یا معشر قریش، ای اشراف قریش، ای سران قریش، این مردم مکه، بدونید این زید ابن حارثه پسر منه، از امروز به بعد زید پسر منه، من از اون ارث خواهم برد و اون از من ارث خواهد برد. و از اون روز بعد زید در مکه مکرمه زید ابن محمد نام گرفت. زید رو به نام محمد صلی الله علیه و سلم میشناختن، پسر محمد. گرچه بعداً وقتی آیات کلام الله مجید نازل شد این قانون پسرخواندگی تغییر کرد و الله متعال در آیات سوره مبارکه احزاب فرمود که اونها رو به پدران اصلیشون نسبت بدید و اونها حکم اونها در ارث و میراث و در محرمیت مانند حکم فرزندان شما نیست. چرا که قبل از اسلام عرب و مردم مکه و سرزمین عرب با فرزند خوانده دقیقاً همون گونه‌ای برخورد می‌کردن که با فرزند خودشون برخورد می‌کردن. حتی ازدواج با عروسی که همسر فرزند خوانده بود رو جایز نمی‌دونستن. به هر حال در این میان زید خدیجه کبرا رضی الله عنها و رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در مقابل خانواده اصلی خودش ترجیح میده. باید گفت ای مادر، چه کردی با این غلام؟ چه کردی با این شخصی که سالها از خانه دور بود؟ چه محبتی از تو دید، چه عطوفتی در این خانه بود، چه مهربانی در این فضای این خانه حاکم بود که این فرزند بین تو، بین همسرت و بین مادر حقیقی خودش و پدر حقیقی خودش شما رو انتخاب کرد. جوابش مشخصه. خانه‌ای که مرد خانه رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه و بانوی خانه بانوی اسمانند خدیجه کبرا رضی الله عنها نباید غیر از این باشه. هر کسی که در این فضا زندگی بکنه، هر کسی که در این جو زندگی بکنه، اون محبت، اون عطوفت، اون مهربانی او رو دیوانه خودش خواهد کرد. این یکی از مواردی است که در این خانه مبارک قبل از نبوت اتفاق افتاد. رسول الله صلی الله علیه و سلم از اون روز به بعد زید رو در خانه خودشون داشتن. این زید همون شخصیه، تنها صحابیه که نامش در قرآن کریم ذکر میشه. در آیه 37 سوره مبارکه احزاب الله متعال اسم زید رو صراحتاً بیان میکنه. این همون فرزندیه که خدیجه کبرا رضی الله عنها اون رو تربیت کرده، گرچه فرزند خودش نیست اما پرورش یافته دست رسول الله صلی الله علیه و سلم و خدیجه کبرا است. تنها فردیه که نامش در قرآن کریم ذکر میشه. فلما قضا زید، اون موقعی که زید نامش ذکر میشه در این آیه مبارکه 37 سوره مبارکه احزاب، داستانی که بین زید و زینب
دخترعمه رسول صلی الله علیه و سلم اتفاق افتاد برای ازدواج بین زینب و زید و بعدها زید قصد داشت که زینب رو طلاق بده و رسول الله صلی الله علیه و سلم از طریق وحی امر شد که با زینب ازدواج بکنه. زینبی که به هر حال عروس پسرخوانده بود، به خاطر اون رسم جاهلی که عرب با عروس پسرخوانده ازدواج نمی‌کرد، با همسر پسرخوانده خودش ازدواج نمی‌کرد، از بین بره. این آیه اشاره به اون موضوع داشت. اما نام زید در این آیه ذکر شد. این همون زیده، همون زیدیه که در این خانواده بزرگ شد. این زید رو خدیجه کبرا رضی الله عنها تربیت کرد. این زید رو خانه خدیجه کبرا رضی الله عنها تربیت کرد و ثمره این شد که نامش در قرآن کریم ماندگار بشه تا ابدالابد. کسانی رو که این بانو به اونها محبت کرد، نام اونها در قرآن ماندگار شد، و کسانی که با این بانو دشمنی کردن، به بدی از اونها یاد شد در قرآن کریم. و تنها دشمنی که، تنها کافر و مشرکی که نامش در مکه در قرآن کریم به بدی یاد شد از سران مشرکین مکه، ابولهب، همون فردی بود، همون شخصی بود که دل خدیجه کبرا رضی الله عنها را شکست و دل رسول صلی الله علیه و سلم رو. عموی رسول صلی الله علیه و سلم بود و پدر دو شوهر دختران خدیجه رضی الله عنهما بود. رقیه و ام کلثوم عروسهای ابولهب بودند. و وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دعوت علنی را آشکار کردند، ام جمیل همسر ابولهب که اون هم اشاره شد در سوره مسد، تبت یدا ابی لهب و تب، در این سوره اسم ابولهب ذکر شد و در آخر سوره اشاره شد به زن او هم که ابولهب مالش به اون هیچ سودی نرسوند، فرزندانش به سودی نرسوندن، او در جهنم خواهد بود و زن او هم هیزمکش جهنم خواهد بود. ام جمیل همون زنی که می آمد و در مقابل خانه رسول صلی الله علیه و سلم با خانه خدیجه کبرا می آمد خار می انداخت، می آمد آزار و اذیت می کرد، می آمد با بدزبانی خودش اونها رو آزار می داد. همون زنی که فرزندان خودش رو مجبور کرد تا دختران رسول صلی الله علیه و سلم رو طلاق بدن. رقیه و ام کلثوم رو در یک روز، کسانی که به خدیجه کبرا رضی الله عنها بدی کردن، در قرآن کریم تا قیام قیامت بر اونها بدی گفته میشه و به بدی از اونها یاد شد در قرآن کریم. و اون کسانی که در این بستر محبت، در این خانه بزرگوار، در این خانه نمونه در مکه مکرمه تربیت یافتن، به نیکی از اونها نام اونها ذکر شد. نام بدترین کسانی که با این خانواده بدی کردن در قرآن ذکر شد و کسانی که در این خانواده تربیت شدن به دست این بانوی بزرگوار و همسر بزرگوارش ابر پیامبر تاریخ سید ولد آدم رسول الله صلی الله علیه و سلم زید بن نیکی یاد شد. این محبت بین رسول الله صلی الله علیه و سلم و بین خدیجه کبرا رضی الله عنها نه تنها بر فرزندان، قبل از فرزندان، قبل از کسانی که در خانه بودن، بین خود اونها بسیار هویدا بود. در روزهای پایانی حیات خدیجه کبرا رضی الله عنها، رسول الله صلی الله علیه و سلم با دلی اندوهگین، با حزنی که در دل داشتن، کوه صبر بالای سر مادر مؤمنان خدیجه رضی الله عنها پیوسته حاضر بودن غذا آماده بکنن، خبر بگیرن، دارویی بیارن، احتیاجات رو برطرف بکنن. این گونه نبود که رسول الله صلی الله علیه و سلم اون موقعی که 10 سال از نبوت گذشته بود، اون موقعی که پیامبر بزرگواری در جهان بود، اون موقعی که رسول الله صلی الله علیه و سلم سربازان جان بر کفی داشت که اگر هر کدوم از اونها رو اشاره میکرد دختران خودشون، خواهران خودشون و بغلشون در می آوردن، همسر خودش رو فراموش بکنه به خاطر پیری، به خاطر کهنسالی، به خاطر اینکه دیگه به سن 65 سالگی رسیده و حالا نیاز داره به کسی که از اون پرستاری بکنه، نیاز داره به کسی که اون رو حمایت بکنه. این گونه نبود مثل بعضی از مردهای امروزی متاسفانه تا ببینن همسر قبلیشون 20 سال 25 سال زندگی مشترک خسته شده، پا به سن گذاشته، دیگه نیاز به سرپرستی داره، نیاز به رسیدگی داره و اون ترابط و شادابی ایام جوانی رو نداره، رهاش بکنن و برن یک همسر دیگه بگیرن و فراموش بکنن همسر اول رو. این محبت، این عطوفت، این وفاداری در زندگی رسول صلی الله علیه و سلم نه تنها با خدیجه کبرا، در تمام جوانب زندگی رسول صلی الله علیه و سلم بود و اجازه نمیداد
همسری رو که این همه محبت کرده بود، این همه خدمت کرده بود، این همه فداکاری کرده بود، بین راحتی رها بکنه. و تا وقتی که ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها در قید حیات بودن با هیچ همسر دیگری ازدواج نکرد، با هیچ شخص دیگری ازدواج نکرد، تا اینکه ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها در 65مین سال عمرشون، در 50مین سال عمر رسول الله صلی الله علیه و سلم، سال دهم بعثت، 3 سال قبل از هجرت به مدینه منوره، دار فانی رو ودا گفتن. چه احساسی داشت رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از سفر خدیجه کبرا رضی الله عنها به اون قصری که به اون وعده داده شده بود در بهشت از طرف جبرئیل امین، اون لحظه‌ای که آمد و سلام الله متعال رو به خدیجه کبرا رضی الله عنها برسانه از طرف رسول صلی الله علیه و سلم، و رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که خدیجه، جبرئیل آمده و سلام الله رو به تو میرساند و به تو بشارت میده به قصری در بهشت که سنگ‌های اون از مرواریدهای تو خالی هستند و در اون نه نزاعی خواهد بود و نه اندوهی، چرا که این بانو نه نزاعی در زندگی داشت با رسول صلی الله علیه و سلم و نه اندوهی رو در خانه رسول صلی الله علیه و سلم اجازه داد حاصل بشه و به وجود بیاد. پیوسته حمایت کرد، پیوسته دلداری داد. بعد از اینکه مادر به اون قصرش در بهشت سفر کرد، رسول الله صلی الله علیه و سلم در قصری که در مکه مکرمه داشت، نه اون قصری که در دیوارش قشنگ باشه، نه اون قصری که فقط از لحاظ ظاهری قصد باشه. از لحاظ ظاهری خانه بسیار ساده بود، شاید کاخ که هیچ کوخی هم نبود، اما در معنای آرامشش، در اون معنای عظمت خانه خیلی بالاتر از قصر بود. محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم به ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها بعد از حیات هم ادامه داشت و این گوشه از محبت مادر و رسول الله صلی الله علیه و سلم نسبت به هم و دیگر اطرافیان این خانه بود. یک میان برنامه رو با هم می‌بینیم، بعد از یک میان برنامه این موضوع رو انشاءالله با هم ادامه خواهیم داد. با ما باشید بعد از این میان برنامه. أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. و ای پیامبر، تو را جز رحمتی برای جهانیان نفرستاده ایم. پیامبر از خود مؤمنان به آنان سزاوارتر است و همسرانش مادران آنهایند. با عرض سلام مجدد، صحبت کردن در برابر بانوی بزرگواری، درباره بانوی با عظمتی چون خدیجه کبرا رضی الله عنها کار من و امثال من نیست. فقط تلاش ناچیزی است به خاطر ادای دین نسبت به مادر، وگرنه در حقیقت سخن گفتن درباره چنین بانوی بزرگواری شخصی رو میخواد حداقل همشأن خودش، شخصی رو میخواد که واقعا شناخت کامل داشته باشه از جزء زندگی چنین بانوی بزرگواری. و ما یقین داریم که کوتاهی کردیم و کوتاهی میکنیم در این جریان کل امت در شناخت زوایای مختلف زندگی بانوی بزرگوار اسلام خدیجه کبرا رضی الله عنها. اما بعضی از شبهاتی رو که درباره ازدواج بین مادرمان و رسول الله صلی الله علیه و سلم از طرف مستشرقین، از طرف دشمنانی که به نام اسلام در صف مسلمین راه یافتن، کینه ورزانی که به هدف ضربه زدن به امت اسلامی آمدن و به مطالعه پرداختن و شبه پراکنی کردن، منافقینی در صف اسلام، همون کسانی که الله تعالی فرمود اذا رأیتم تعجبک اجسامهم، و که هنگامی که اونها رو ببینی این ظاهر اونها، هیکل اونها شما رو به شگفت می اندازد. و این یقولوا تسمع لقولهم، و اگر سخن بگویند شما گوش میکنید به حرفای اونها. خیلی زیبا صحبت میکنن، خیلی بلیغ و فصیح سخن میگن و اینها ادعای دوستی دارن، کأنهم خشب مسنده. اینها
مثل تخته هایی هستند که به دیواری تکیه داده شدن، هیچ سودی ندارن. اینها ظاهرشون اینه که یک چیزی ایستاده اما باطنی ندارن. حتی استفاده هم از اینها نمیشه. اگر در سقف استفاده میشدن حداقل سقفی رو نگه می‌داشتن، اگر در دیواری به کار رفته بودن حداقل با سایه‌ای برای کسی می آوردن. تخته هایی هستند که به دیوار تکیه داده شدن. هم العدو فاحذرهم، اینا دشمنان حقیقی هستند، از اینها برحذر باشید. قاتلهم الله ان یؤفکون، الله اینا رو هلاک بکنه، الله اینا رو بکشه. به کدام سو حرکت میکنن؟ عده‌ای از اینها ازدواج ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها با رسول صلی الله علیه و سلم رو سعی کردن کم رنگ بکنن و اهداف رو تغییر بدن و همچنین تعابیری دارن که وقتی که رسول صلی الله علیه و سلم به تعبیر اونها محمد وقتی رفت و خواستگاری از عموی خودش، دختر عموی خودش ابو طالب رو می‌خواست بگیره، به اون نداد، گفت تو پول نداری، ثروت نداری، و بعد از این شکست روحی باعث شد که تا خدیجه پیشنهاد ازدواج به اون داد، سراسپانه شناخت رفت و ازدواج کرد و به خاطر پول و مال خدیجه بود که با اون ازدواج کرد. بحث ازدواج با خواستگاری رسول الله صلی الله علیه و سلم از ام هانی فاخته خواهر علی ابن ابی طالب رضی الله عنهما و دختر ابو طالب این گونه است که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم قصد کرد به خواستگاری ام هانی بره، فاخته دختر ابو طالب، وقتی رفت به خواستگاری و پیشنهاد داد قبل از خواستگاری از ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها، ابو طالب گفت که من قبل از این جریان به شخص دیگری قول دادم. حبیر ابن وهب آمده برای خواستگاری و خواستگاری کرده قبل از این و من هم با دختر خودم فاخته مشورت کردم، این هم پذیرفته و جوان شایسته است، جوان رعنایی است و من به اون جواب دادم و گفتم باشه و ما موافقیم و این خبر پیچیده و خب به هر حال نه تنها اون روز در جامعه عرب بلکه امروز هم میگونه است وقتی که به یک نفری جواب بله داده بشه خب شایسته نیست و مناسب هم نیست که شخص دیگری بره و بخواد اون جریان رو به هم بزنه. و ابو طالب هم گفت من به اون قول دادم، هرچند که به هر حال جایگاه تو محبت و عطوفت من نسبت به تو بر تو پوشیده نیست، اما من قول دادم و بعد روی قول خودم بایستم. کل ماجرا این بود، نه اسمی از ثروت گرفته شده در این جریان، نه اسمی از این که خدایی نکرده تو رو من نمیخوام، تو پول نداری، جایگاه پیش من نداری. جایگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم در پیش عمویشون ابو طالب بر هیچ انسان عاقلی پوشیده نیست و حمایت هایی که ایشون کرد از رسول الله صلی الله علیه و سلم تا آخرین لحظه حیات خودش، با وجود این که ایمان هم نیاورده بود، تا آخرین لحظه هم ایمان نیاورد، اما محبت این شخص به رسول الله صلی الله علیه و سلم و جایگاه ایشون برای شخصی پوشیده نیست و این جز دروغی که از روی کینه و بغض نسبت به اسلام بافته شده نیست و نخواهد بود. اما قسمتی که اشاره به این میکنن که ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها ثروت زیادی داشت و این شخص به تعبیر اونها رسول الله صلی الله علیه و سلم فقط به خاطر پول با اون ازدواج کرده، این هم از روی کینه و بغضی است که نسبت به جایگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم دارن. رسول الله صلی الله علیه و سلم اول موضوع این است که خودشون خواستگاری نکردن از خدیجه بلکه خدیجه خواستگاری کرد از ایشون. در ثانی رسول الله صلی الله علیه و سلم در این کاروان تجاری شرکت کردند و اگر قصد رسول الله صلی الله علیه و سلم از ازدواج با ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها فقط اون مال و پول بوده باشه، پس چرا رسول صلی الله علیه و سلم بعد از وفات ایشون هم هنوز اون محبت، هنوز اون عطوفت، هنوز اون وفاداری باقی بود؟ اگر هدف مال بوده باشه چگونه این محبت ایجاد شد؟ و این محبتی که در قسمت‌های گذشته بود اشاره کردیم از رسول الله صلی الله علیه و سلم تا جایی که وقتی بعد از وفات ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها، ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها می‌فرماید روزی من برای هیچ انسانی، برای هیچ کدوم از همسران رسول صلی الله علیه و سلم انقدر غیرت من به جوش نیامد و انقدر من رشک نبردم که بر خدیجه رشک بردم، در حالی که 3 سال بعد از وفات ایشون من با رسول صلی الله علیه و سلم ازدواج کردم، به خاطر ذکر خیری که از خدیجه رضی الله عنها داشت. هر وقت که یکی از دوستانی که در زمان خدیجه رضی الله عنها به دیدار رسول صلی الله علیه و سلم می آمد
بعد از وفات هم این قضیه تکرار میشد و می آمد به محضر رسول صلی الله علیه و سلم. دوستان خدیجه رو گرامی می داشت. هر چند وقتی گوسفندی رو رسول صلی الله علیه و سلم میکشتن، گوشت رو فقط تقسیم میکردن بین دوستان خدیجه که زنده بودن، در قید حیات بودن. و حتی روزی که خواهر خدیجه به محضر رسول صلی الله علیه و سلم اومد و صدای ایشون رو شنیدن، بلند شدن و گفتن خدیجه داره میاد، صدای خدیجه داره میاد. و محبت تا آخرین لحظه حیات رسول صلی الله علیه و سلم باقی بود و همیشه هم این جمله رو میفرمودن که الله تعالی هیچ وقت بهتر از اون رو به من نداد. با مالش، با حکمتش، با تمام سعی و تلاشش من رو یاری کرد. اون موقعی که کسی من رو تایید نمی‌کرد، اون من رو تایید کرد. اون موقعی کسی که با مالش از من حمایت نمی‌کرد، اون با مالش از من حمایت کرد. اون موقعی که مردم فرزندان خودشون رو از آمدن به پیش من می‌کردن، الله تعالی از اون به من فرزند داد و فضایل دیگری که ذکر می‌شد. این محبت ها هم خودش دلیل بر اینه که رسول الله صلی الله علیه و سلم هدفشون از این ازدواج چیزی سوای ثروت اندوزی بوده. علاوه بر این مگر رسول صلی الله علیه و سلم برای خودش در زمان حیات خدیجه کبری رضی الله عنها قصری ساخت یا مگر از این مال برای خودش ثروت اندوزی کرد؟ این که میگن قصدش این بود که در راه دعوت استفاده بکنه، در مسیری که داشت پیش میرفت استفاده بکنه. این ازدواج 15 سال قبل از رسالت اتفاق افتاد و هیچ خبری از نبوت نبود، هیچ خبری از پیامبری رسول صلی الله علیه و سلم در میان نبود، بلکه اینا همه یک ادعای دروغینه که از روی کینه و بغضی که نسبت به ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها است وجود اومده و هیچ دلیل دیگری نداره. از طرف دیگری شبهه دیگری که مطرح میشه، حتی یک پرانتز باز بکنیم، اجازه بدید این داستان رو هم من ذکر بکنم. نمونه ای از محبت رسول صلی الله علیه و سلم حتی بعد از وفات ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها، وقتی که زینب دختر بزرگوار رسول صلی الله علیه و سلم و خدیجه کبری رضی الله عنها دختر اول با پسرخاله خودش ابوالعاص ابن ربیع ازدواج کرده بود، به هر حال قبل از اسلام، و رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که از مکه هجرت کردن، اون چون مسلمان نشده بود ابوالعاص در اون لحظه هجرت نکرد، اونجا ماند. به هر حال بعد از اون در جنگ بدر وقتی که در سال دوم هجرت این جنگ اتفاق افتاد، مشرکین مکه ابوالعاص رو مجبور کردن با اونها همراه بشه، در لشکر مشرکین به میدان بدر بیاد. گرچه در جنگ شرکت نکرد اما اسیر شد توسط مسلمین. بعد از اسارت اسرا می اومدن، خانواده های اونها و پولی رو می اومدن و به عنوان فدیه می دادن و اونها رو آزاد می کردن. زینب دختر رسول صلی الله علیه و سلم و خدیجه کبری در مکه مکرمه برای آزادی همسرش ابوالعاص که خب محبت داشت نسبت به اون و اون رو دوست داشت، برادر ابوالعاص عمرو ابن ربیع رو فرستاد با گردنبندی که خدیجه کبری رضی الله عنها این گردنبند رو لحظه ازدواج زینب و ابوالعاص به زینب هدیه داده بود. این گردنبند پیش زینب رضی الله عنها بود. اون گردنبند رو فرستاد. وقتی این گردنبند آمد و این گردنبند رو آوردن پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم شناخت که این گردنبندی است که خدیجه کبری رضی الله عنها داشت و ایشون رو هدیه داد به دختر خودش زینب رضی الله عنها. رسول الله صلی الله علیه و سلم متأثر شدن، صحابه هم این رو درک کردن، صحابه همه سکوت، همه جا را فرا گرفته بود، صحابه هم شروع کردن به گریه کردن. رسول الله صلی الله علیه و سلم اشک مبارک جاری شد، یاد اون دوران خوش زندگی با خدیجه کبری رضی الله عنها افتاد، یاد محبت‌های خدیجه رضی الله عنها افتاد. این گردنبند از طرف دختر وقتی ارسال شد برای پدرش تا به رسول الله صلی الله علیه و سلم به گونه الهام آمیز، کنایه آمیز بگه که یا رسول الله، من همسرم ابوالعاص رو دوست دارم همون گونه‌ای که شما خدیجه رو دوست داشتید، همون گونه‌ای که شما همسرتون خدیجه کبری رو دوست داشتید. رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی در سالهای بعد از وفات خدیجه کبری رضی الله عنها نه تنها خودشون رو فراموش نکردن، بلکه حتی کوچکترین مسئله‌ای که رسول صلی الله علیه و سلم رو بیاد خدیجه می انداخت، اشک حضرت صلی الله علیه و سلم رو جاری می نمود به خاطر اون محبت و عطوفتی که نسبت به همسر سابق باقی بود. و بعد رسول صلی الله علیه و سلم خطاب به صحابه فرمودن اگر دوست دارید همسر او رو رها بکنید و گردنبندش رو بهش پس بدید، چون در جنگ با کسی نجنگیده بود و شرکت نکرده بود، فقط یک گوشه‌ای نظاره‌گر بود و بعداً صاحب او را آزاد کردن و اون گردنبند رو هم پس دادن. به هر حال اینها نمونه‌هایی از محبت رسول صلی الله علیه و سلم و وفاداری رسول صلی الله علیه و سلم بعد از وفات مادرمان دلیل بر کذب اون ادعایی است که میگن به خاطر پول ازدواج صورت گرفته.
علاوه بر این شبهه دیگه که مطرح میشه که اهل سنت نسبت به ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها بی‌مهری دارن. و دلیل چیه؟ به خاطر اینکه از عایشه رضی الله عنها در حدود 9 سال زندگی مشترک با رسول صلی الله علیه و سلم بیش از 1000 حدیث روایت کردن، و در حالی که از ام المؤمنین خدیجه حدیث‌های بسیار اندک یا اصلا هیچ حدیثی ذکر نمی‌کنن. این هم خب این دلیل هم پوشتر از دلیل اون ادعایی است که میگفتن به خاطر ازدواج، به خاطر مال این ازدواج صورت گرفته. زندگی خدیجه کبرا رضی الله عنها در دوران بعثت 10 سال اول بعثت در مکه مکرمه اتفاق افتاد و در همون سال دهم هم از دنیا رفتند. در اون 10 سال اول بیشتر مباحثی که مطرح شد، بیشتر آیاتی که نازل شد مباحث اعتقادی بوده و در احکام عملی و احکام فقهی، نماز، روزه، زکات، حج، همه اینها بعد از این اتفاق واجب شد. گرچه نماز از همون سالهای اول حکمش نازل شده بود اما واجب نبود برای این امت و بعد از وفات ام المؤمنین خدیجه نماز واجب شد در همون سال بعد در جریان معراج. و حج و روزه و زکات همه در مدینه منوره واجب شد و بسیاری از احکام فقهی دیگر. و اون موقع ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها در قید حیات نبودند و این احکام نازل نشده بود. علاوه بر این که به هر حال اون زندگی اجازه نداد، این مجال فرصت حاصل نشد تا ام المؤمنین خدیجه به بقیه درس بدن و این سوال و جواب ها صورت بگیره اونگونه که در حیات ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها اتفاق افتاد. 47 سال مادرمان عایشه بعد از رسول صلی الله علیه و سلم در قید حیات بودن. صحابه مراجعه می‌کردن، سوال می‌پرسیدن، مسائلی که مطرح می‌شد بی جواب میموند و این باعث شده بود که خب به طبیعتاً روایت‌هایی که از مادر عایشه رضی الله عنها نقل شده بیشتر از روایت‌هایی باشه که از ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها روایت شده و هیچ ارتباطی به بحث عدم توجه نداره، بلکه شرایط این گونه بود. یعنی در زمان ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها حکمی نازل نشده بود و ایشون هم در همون ابتدای 10 سال اول، یعنی 13 سال قبل از وفات رسول صلی الله علیه و سلم از دنیا رفتن و در اون زمان خود رسول صلی الله علیه و سلم در قید حیات بودند و مردم به ایشون مراجعه می‌کردند و از ام المؤمنین خدیجه کسی سوالی نمی‌پرسید که بعدها نقل بکنن که مادر این گونه فرمود. و ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها بعد از وفات خودشون فرزندانی که باقی مونده بود، 4 دختر از ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها باقی مونده بود، 2 پسر، همونجوری که در جلسات گذشته اشاره کردیم. قاسم عبدالله قبل از بعثت رسول صلی الله علیه و سلم از دنیا رفته بودند. 4 دختر بعد از مادر در مدینه منوره زندگی خودشون رو ادامه دادن. البته زینب در مکه مکرمه بود در سال 8 بعد از اینکه ابوالعاص هم اسلام آورد. قبل از اون البته هجرت کرد به مدینه منوره. زینب رضی الله عنها، حالا ان شاءالله راجع به دختران رسول صلی الله علیه و سلم به تفصیل در برنامه‌های آینده بعد از مادران مؤمنین صحبت خواهیم کرد. زینب در سال 8 دار فانی رو ودا گفت و رقیه در روز فتح بدر همسر عثمان رضی الله عنه در روز فتح بدر از دنیا رفت و بعد از اون رسول الله صلی الله علیه و سلم ام کلثوم دختر دیگر خودشون رو به عقد عثمان رضی الله عنه در آوردن که حضرت عثمان هم بعد از این ازدواج چند سالی رو با همراه ام کلثوم زندگی مشترک داشتن، حدود 7 سال، و در سال 9 1 سال قبل از وفات رسول صلی الله علیه و سلم ام کلثوم رضی الله عنها دختر سوم رسول صلی الله علیه و سلم و خدیجه کبرا رضی الله عنها از دنیا رفتند و فقط فاطمه زهرا باقی ماندند. بعد از وفات رسول صلی الله علیه و سلم به مدت 6 ماه دوری رسول صلی الله علیه و سلم، غم فراق رسول صلی الله علیه و سلم، علاوه بر اون غم فراق مادر، غم فراق خواهران و برادران، فاطمه زهرا رضی الله عنها رو هم تحت مشکلات روحی و روانی و اون مصیبت‌های وارده قرار داد و در سن 28 سالگی بانو فاطمه رضی الله عنها هم 6 ماه بعد از وفات رسول صلی الله علیه و سلم دار فانی رو ودا گفتند. علاوه بر دختران رسول صلی الله علیه و سلم و خدیجه کبرا رضی الله عنهما و فرزندان، پسر خدیجه کبرا رضی الله عنها هند که در زمان ازدواج رسول صلی الله علیه و سلم با ام المؤمنین خدیجه حدود 15 سال، بیش از 15 سال عمر داشت و در خانه زندگی میکرد با رسول الله صلی الله علیه و سلم و برادر ناتنی فاطمه زهراست و دایی امام حسن و امام حسین دایی ناتنی و برای فرزندان رسول صلی الله علیه و سلم 6 فرزند در مادر خدیجه با هم مشترک بودند
و ایشون هم اون موقع 15 سال سن داشت. در هنگام ازدواج، در هنگام وفات رسول صلی الله علیه و سلم بالای 40 سال سن ایشون بوده و روایت‌های از ایشون نقل شده از هند ابن ابی هاله که در وصف رسول صلی الله علیه و سلم انسان بسیار فصیح، بسیار بلیغی که صحابی بزرگ رسول صلی الله علیه و سلم که بهترین روایت هایی که در وصف رسول صلی الله علیه و سلم به ما رسیده، یکی روایت هایی است که از هند پسر خدیجه کبری رضی الله عنها به ما رسیده و برادران ناتنی دختران و پسران رسول صلی الله علیه و سلم از خدیجه و روایت ام معبد و روایت علی بن ابی طالب رضی الله عنهما. و هند پسر خدیجه کبری رضی الله عنها در سن بین 75 تا 80 سالگی در واقعه جمل از دنیا رفتند. و این مختصری بود از اون چیزی که بر مادرمان ام المؤمنین رضی الله عنها و فرزندان بزرگوارشون بعد از در طول حیات و بعد از حیات ایشون اتفاق افتاد. هرچند باز هم اگر جلسات دیگری هم در جبه ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها صحبت بکنیم هنوز هم جا داره و میتونه که بیشتر از اون صحبت بشه. در همین جا در همین 4 برنامه اکتفا میکنیم به همین 4 برنامه و در برنامه بعدی با امید الله متعال اگر عمری باقی بود درباره ازدواج دوم رسول صلی الله علیه و سلم با ام المؤمنین سوده، حکمت‌ها و زندگی نامه دومین همسر رسول صلی الله علیه و سلم مادرمان سوده با هم سخن خواهیم گفت و امیدوارم که در برنامه بعدی هم ما رو یاری بفرمایید. از اینکه تا این لحظه برنامه خودتون یاری فرمودید ممنونیم و سپاسگزار و شما عزیزان رو به الله متعال میسپارم. هر کجا که هستی شاد و خرم و پیروز باشید.